سلام دوستان، توی این نماوا میخوایم به نصب و بررسی توزیع Elementary OS بپردازیم. این توزیع بر پایه اوبونتو هستش. شروع توسعه‌اش از کشور آمریکا بوده و فقط هم از معماری x86-64 پشتیبانی میکنه و تنها به همراه میز کار پنتئون میتونیم نصبش بکنیم. همچنین این توزیع برای کسایی که به تازگی میخوان وارد دنیای لینوکس بشن هم توزیع مناسبیه. برای بارگیریش هم کافیه وارد تارنماش بشیم به این نشانی که به زبان فارسی هم در دسترسه. اینجا میخواد قبل از بارگیری ما یه مبلغی رو بهش اهدا بکنیم که خب میتونیم توی بخش دلخواه مقدار 0 رو وارد بکنیم و به صورت مستقیم به بارگیری این توزیع بپردازیم. حالا بیایید بدون اتلاف وقت بریم سراغ نصب و بررسی این توزیع. اینجا من شروع میکنم به ساخت یک ماشین مجازی و توی این مرحله پرونده ایزوی این توزیع رو انتخاب میکنم. اینجا هم خب توزیعمون از اونجایی که بر پایه اوبونتو هستش میایم لینوکس رو انتخاب میکنیم و ورژنش رو میذاریم روی اوبونتو 64 بیت و توی این مرحله هم 20 گیگ فضا بهش اختصاص میدیم و اینجا میایم یک مقدار رم بیشتر و تعداد پردازنده‌های بیشتری رو هم بهش اختصاص میدیم. حالا ماشین مجازی ما ساخته میشه، ما روشن و همچنین تمام صفحه‌اش میکنیم. خب توی این مرحله دو تا گزینه یکسان با عنوان Try or Install Elementary OS رو داریم که خب اولیش رو انتخاب میکنیم. خیلی در واقع چیز عجیبی بود و اینجا منتظر میمونیم. خب حالا اینجا زبانمون رو میتونیم انتخاب بکنیم که روی همین انگلیسی میذاریم بمونه و سلکت رو میزنیم. توی این مرحله هم دوباره سلکت رو میزنیم و اینجا هم باز سلکت رو میزنیم و باز هم سلکت رو میزنیم. حالا اینجا Erase Disk and Install رو انتخاب میکنیم تا این توزیع رو بتونیم به صورت نصب شده داشته باشیم. اینجا به ما هشدار میده که از اونجایی که ما داریم این توزیع رو روی یک ماشین مجازی نصب میکنیم ممکنه که بعضی از بخش‌هاش به صورت کند یا ایراددار اجرا بشه یا اصلا هنگ کنه توی بعضی بخش‌ها که خب واسه ما مهم نیست. ما صرفا میخوایم امتحانش بکنیم، کار خاصی توش نمیخوایم انجام بدیم. اینجا نکست رو میزنیم و خب میتونه این فضای ذخیره سازی ما رو رمزنگاری بکنه که خب ما نمیخوایم رمزنگاری بکنه و در نهایت اینجا Erase and Install رو میزنیم. حالا اینجا فرایند نصب ما خیلی خوشگل شروع شده و با زدن روی این گزینه هم که میتونیم جزئیات بیشتری از مراحل نصب رو ببینیم. خب الان نصب با موفقیت به پایان رسید و توزیع به صورت خودکار ریستارت شد. حالا توی این مرحله ما کافیه که بیایم توی ستینگز ماشین مجازیمون و توی بخش CD DVD کانکشن رو بذاریم روی Use Physical Drive و اوکی بکنیم. حالا میتونیم انتر رو بزنیم. خب الان مثل این که ما دوباره باید توزیع نصب بکنیم و حالا امیدوارم که اینطور نباشه، چون الان ما توزیعی رو به صورت نصب شده باید داشته باشیم ولی این همچنان میخواد که ما مراحل نصب رو طی بکنیم. خب نه، الان دیگه نصب انجام شده و این مراحل ساخت حساب کاربری توی توزیع هستش. خب من اینجا یه نامی وارد میکنم مثل یوزر و یه گذرواژه ساده اگر قبول بکنه وارد میکنم به این شکل و همین گذرواژه رو تکرار هم میکنم و فینیش ستاپ رو میزنیم. خب الان حساب کاربری ما ایجاد شده و ما میتونیم با وارد کردن گذرواژه‌مون واردش بشیم. خب الان مثل این که دوباره میخواد وارد حساب کاربریمون بشیم. اشکال نداره، ما دوباره گذرواژه‌مون رو وارد میکنیم و این بار دیگه وارد میشه. میز کارش شباهت زیادی داره به میز کار مک او اس. خب اینجا یه خوش آمدگویی داره انجام میده و میخواد یه مقدار راهنمایی بکنه ما رو که حالا ما خارج میشیم از این خوش آمدگوییش. اینجا میایم وارد
وارد دیسپلی سیتینگز میشیم که رزولوشن رو بذاریم روی 1920x1080 که بتونیم تجربه تمام صفحه‌ای رو از این توزیع داشته باشیم. خب اینجا من ببینم که چطور میتونم وضوح رو تغییر بدم. اینجا ما این چرخ دنده‌ای که داره رو میزنیم. حالا اینجا میتونیم رزولوشنمون رو تنظیم بکنیم که اگر ممکن باشه من میخوام بذارمش روی 1920x1080. اینجا میایم 1920x1080 رو پیدا میکنیم. خب حالا اپلای رو میزنیم و کیپ ستینگز رو میزنیم به این شکل و حالا ما یه تجربه تمام صفحه داریم از توزیعمون و محیطش واقعا محیط خوبیه. حالا خیلی شبیه به مک او اس همونطور که عرض کردم، ولی خب واقعا محیط زیبایی داره. حالا من یه مرورگری اینجا مثلا باز میکنم. اگه مرورگرش واسه ما باز بشه خیلی عالی میشه. خب اینجا فکر کنم مرورگر مخصوص خودشو داره. من نمیدونم الان ما توی چه مرورگری هستیم و اصلا محیط مرورگرش برام آشنا نیست. حالا اینجا میتونیم یه داکتاکو مثلا دات کامی بزنیم ببینیم که چه جوری است. ولی خب من انتظار چیزی مثل فایرفاکس رو داشتم. حالا اینجا یه بخش اپلیکیشنز هم داریم که برنامه هامون رو اینجا میتونیم ببینیم و من خب برنامه فایرفاکس رو اینجا نمیبینم، ولی یه اپ سنتری داره. برنامه‌های مد نظرمون رو میتونیم از توی اپ سنترش نصب بکنیم. حالا توی اپلیکیشنز برنامه دیگه‌ای که داره رو ما یه نگاه میتونیم بهش بندازیم. عملاً برنامه خاصی نداره و حالا اینجا ترمینال هم مثلا داره. ترمینالش رو میتونیم باز بکنیم و ببینیم که چه جوری است. خب ترمینالش ترمینال بدی نیست گویا. حالا من تمام صفحهش میکنم و یه مقدار اگه بتونم متن ترمینالش رو درشتر میکنم به این شکل و یه نئوفچ سعی میکنم که بگیرم ببینیم نئوفچ رو نصب داره یا نه. خب نصب نداره، ولی از اونجایی که این توزیع بر پایه اوبونتو هستش ما میتونیم با این دستور نئوفچ رو به راحتی نصب بکنیم، حالا اگه به خطای خاصی برنخوریم. خب اینجا گذرواژه‌مون رو براش وارد میکنیم به این شکل و انتر رو میزنیم و در نهایت اینجا یس رو میدیم. خب الان ما نئوفچ رو داریم و میتونیم اجراش هم بکنیم به این شکل. خیلی هم عالی. گویا به صورت پیشفرض به جای اسنپ فلت پک رو داره و واقعا کار خوبی کرده در این زمینه. حالا اینم از مرورگرش که ما اومدیم باش داکتاکو رو باز کردیم، ولی مرورگرش رو من تمام صفحه نمیتونم بکنم. اینجا یه گزینه‌ای داره برای تمام صفحه که من هر چقدر روش میزنم خب اتفاق نمیافتاد، ولی الان بالاخره تمام صفحه شد. در کل پایداری نسبی داره به نظرم. حالا من الان خواستم اپ سنترش رو باز بکنم، باز نشد. ما حالا دوباره سعی میکنیم که این اپ سنترش رو باز بکنیم ببینیم که چطوری است این اپ سنترش. یه مقداری سر باز کردن برنامه ها اذیت میکنه. حالا اینجا ما ماشین حسابش رو هم میتونیم باز بکنیم اگر باز بشه برامون. خب الان ما ماشین حسابش رو داریم. تقریبا خب شبیه همون ماشین حسابیه که ما توی گنوم داشتیم، توی اوبونتو، اندوین او اس و اینجور توضیح ها. حالا یه مقدار مدیریت منابع این توضیح حس میکنم که جالب نیست و شاید میزه کارش بیش از حد سنگینه. به هر حال یه مقدار ما رو توی باز کردن برنامه بیش از حد اذیت میکنه و اینقدر کند بودن که الان من یه ساعت دارم سعی میکنم اپ سنترش رو باز بکنم ولی باز نمیشه. طبیعی نیست. حتی با اینکه ما توی ماشین مجازی هستیم بازم نباید اینقدر کند باشه که اصلا باز نشه برای ما و از همین رو خب این یه نقطه ضعف به نظرم واسه این توزیع. ولی در کل محیط و میزه کار این توزیع که میزه کار خوبیه. توی
نصب و ایناش هم ما مشکل خاصی نداشتیم، ولی خب مشکلات ریزی داره و از طرفی هم بهینه نیست دیگه، خیلی مدیریت منابع خوب انجام نمیده و سر باز کردن برنامه ها خیلی اذیت میکنه. ما فایرفاکس رو که میخواستیم توی اپستورش باز بکنیم، حالا اپستور نیست، به قولی اپ سنتره، الان تازه باز شده و خب این واقعا خیلی کنده و انقدر کند بودن حتی توی یک رایانه واقعی هم اگر نصب بکنیم این توزیع رو میتونه که اذیتمون بکنه، با اینکه حالا روی رایانه واقعی انقدر کند نخواهد بود ولی بازم کندی خواهد داشت و همون کندی کمترش هم میتونه اذیت کننده باشه اگه رایانه جدید و قوی نباشه و خب این یه نقطه ضعف. به نظرم در کل این توزیع بدی نیست، ولی گزینه‌های خیلی بهتری هم خب ما داریم و این یه مقدار توی رقابت به نظرم از نظر عملکرد و سبک بودن و بهینه بودن نمیتونه به بقیه توزیع‌ها برسه. اگه شما هم تجربه استفاده کردن از این توزیع رو دارین، خیلی خیلی خوشحال میشم که توی بخش نظرات با ما تجربه خودتون رو به اشتراک بذارین و اگه به نظرتون نماوا از کیفیت مطلوبی برخوردار بود، خواهشمندم که بپسندیدش و همچنین در نهایت اگه دوست داشتید میتونید توی کانال هم مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. تا نماواهای بعدی، خدا یار و نگهدارتون.